سلام رفقای من. سلام حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدید. خوش اومدید ببین. آقا اومدیم یه اطلاعات جدید از فیفا 23 رو کنیم. همین کانال ای اسپورت دیروز همینجوری داره تیکه تیکه ویدیو میذاره، ویدیو 7 دقیقه 8 دقیقه کریر رو توضیح میده، گیم پلی رو توضیح میده، اطلاعات جدید دقیقاً تغییراتش و اون اتفاقاتی که قراره تو اون بخش بیفته داره دونه تو ویدیو نشون میده. دو تا ویدیو اومده ازش، میخوایم با هم دیگه بشینیم ببینیم، با هم دیگه بتونیم اطلاعاتشو میگیم. ما تا حالا ندیدیم، همزمان میخوایم تو کانال یوتیوب ببینیم، با هم اینجا ببینیم که چیا گفته میشه، توضیح بدیم. دقیقاً شما نظرتون رو حتما تو کامنت بگید و منتظر باشین که اگر بخشای بعدی اومد که اینجا گفته نشده اگر جذاب باشه حتما ویدیوشو ببینید. دمتون گرم. ویدیو رو لایک کنم، اینا رو لایک کن و بفرست برای رفقات. دمتون گرم. بزن بریم. خب این جدیدترین ویدئویی که از طرف کانال خود ای اسپورت راجع به فیفا 23 پخش شده. ویدیو رو تیکه تیکه بخش پخش کرده. آره. دو تا ویدیو اومده. یه دونه آفیشیال مچ اکسپریانس که راجع به کریر میره تو دیپ دایو کنه که بریم چه جوریه و بخش بازی و اینا. یه راجع به کریر که الان گفت. راجع به التیمیت هنوز ویدئویی انتشار نشده. آره. اون اگه ویدیوش اومد خفن بود حتما ازش ویدیو میریم. ولی فعلا بریم دو تا بخش ببینیم که تغییراتش چیه. بریم. مچ دی فکر کنم همین کیک آف و بازی عادیه. بریم داخلش هر چی بود بهتون میگیم. چه توضیحاتی میده. from incredible production values and today we're going into what makes FIFA 23 look and feel better than ever. Over to Shauna and the FIFA 23 producers to tell us more. Thanks, Derek. I'm here with the development team. For the content creator, we're talking all things FIFA 23. We're going to tackle what's new on the pitch, around the stadium, and my favorite, scoring goals. Fab, what you most داخل زمین اطراف استادیوم و Well, by far the pitch is our biggest improvement visually in the game. We really looked at leveraging the power of the new hardware to make it look as realistic as possible. Where we went in and we tuned the length of the grass, the color of the grass. We even show some of the dirt on the grass when it gets torn up through either a slide tackle or a knee slide. So we really kind of bring that pitch to life. So will I be able to see میگه روی پیچ علاوه ویژوالی کار کردیم، علاوه ظاهری سعی کردیم هر چی میتونیم بهترش کنیم، گفتیم رنگ ها رو بتونیم درست بکنیم، چمن‌ها طولشون بیشتر شده، رنگش بهتر شده. اونجا که مثلا اسلاید میکنن، تکل میکنن، جای خطش، حتی اینا رو تو فیفا قبلی هم داشتیم. اگه باشه چند سال پیش هم بود که فیفا یه سری ادامه بهش اضافه شد. وقتی شما تک میرفتی چمن باهات جاش میموند، خطش میموند، بارون میومد، گل میشد. به مرور زمان هر چی بازی جلو میرفت چمن رنگ و روش از دست میداد. هاردورمون رو آپگرید کردیم که بتونیم اینو بهتر از همیشه انجام بدیم. آره دقیقاً می‌خوام اینو بیشتر از قبل نشون بدن. حالا نکته‌ای که هستش اینه که رنگ چمن‌ها رو ما یادم نمیاد قبل فیفای قبلی میتونستیم عوض کنیم یا نه؟ نمیدونم. اینجا بس که میشه این کار کرد. Mbappe's knees in the pitch. Absolutely. You can see him slide and leave a trail. And what's really cool is say you do that in the first half, you'll see that trail in the second half as the degradation will stay on the pitch throughout the course of the match. شما توی خوشحالی‌ها که اسلاید می‌کنی رو زانو و چمن کنده میشه، اونها میمونه. یعنی مثلا نیمه بعدم می‌تونی ببینی. آره هر چقدر جلو میره پاک نمیشه. یادم فکر کنم توی فای 20 قبلی پاک میشد. آره فکر کنم پاک میشه. میومد ولی پاک میشد. این همه قدرت SSD ها که میتونه اینا رو نگه داره تو محیط. So it's super cool. I'm shadows and how real it looks. Oh, yeah, so what we've done is also look at exaggerating the shadow on the ball, so you'll see more shape on the ball itself, exaggerating some of the shadow on the players themselves, so they feel a little bit more connected with the playing surface. It just makes everything just feel more in tune. Thanks guys, the pitch looks absolutely amazing. So that was on the pitch. Now let's talk about everything surrounding the pitch. So can you guys tell me what's new in pre-match? One thing I'm really excited for are our pre-match build-ups. So what we're doing is using quick-cutting, fast-paced cinematic language and elements to create really cool hype videos that you'd see by any kind of high-end sports broadcaster. So what that means is cinematic scenes of fans descending upon the stadium, drone shots of that stadium. اگر باشه ما هر دفعه می‌خوایم فیفا رو بازی کنیم سری دکمه ایوهای تون میزنیم که برسیم به بازی. ولی الان یکی دو سال فیفا یه بخشای جالبی رو اضافه کرده. مثلا قبل اینکه بازی شروع شه از اتوبوس بازیکنان نشون میده، بازیکن‌ها با چمدون پیاده میشن، بعد تماشاگرها نشون میده دارن وارد استادیوم میشن. بعد جالبه الان که ایو میزنی ایو باید نگه داری، یعنی میخواد مجبور کنیم که بابا ما این فوتیجا براش زحمت کشیدیم ببین تو اون حال هوای استادیوم قرار بگیری. الان اون فوتیجا بیشتر شده.
المانای بیشترش اضافه شده، تماشاگر بیرون ورزشگاه نشون میده. شبکه ورزش می‌زنیم پای فوتبال ببینی، قراره که بازی شروع شد دیدی که یه سری از بازی‌های قبلی نشون میده، یه سری صحنه‌های حساس نشون میده. فکر کنم اینو داره. یعنی اومدن تماشاچی‌ها اتوبوسا به کنار، شاید مثلا اگه تورنمنت داری میری یه سری از گل‌های مچ قبلی تو نشون بده، یه سری از صحنه‌های شوتینگ نشون بده، انگار که واقعا اون حال و هوای هیجان رو بده که یه بازی جدید می‌خواد شروع. و احتمالاً رفتن بیرون استادیوم ساختن، چون بیرون استادیوم فوتیج داریم. And on top of that, we're using brand new commentary takes as well as really cool music to kind of tie that all together into a really emotional. می‌بینی این فوتیجا نداشتی، می‌بینی این فوتیجا نداشتی. نه این کاتسینای ممکنه بازی قبلی باشه. یا به صورت رندوم خودش پخش کنه. اگه کیک آف بده. او داور خانم داره که چند سال هم از اروپا داره اتفاق میفته. We're also adding the ability to assign these for the first time ever to some of our men's competitions in the game. So this means that some of our competitions that use both male and female referee crews in real life, we can actually replicate that now properly in the game. On top of that, we're also able to assign both men and women referees in some of our most popular game modes such as FUT and Pro Clubs. It's happening in real life and it's happening in the تمام game. بخشای بازی هم داور خانم. تو بازی حرفه‌ای و غیر حرفه‌ای می‌تونی داور مرد و زن داشته باشی. رندومی که فکر کنم بتونن انتخاب کنین همه داور خانم. This is a brand new tool set as well as revamped visuals to our trainer to make ترینرهای جدید. intuitive. یه بخشی داره فیفا میریم همیشه آفش می‌کنیم که شما شوتت به کدوم سمت داره میره پاس. میگه ترینر عوض شده کمک‌های بیشتری میتونه بهتون بکنه. حالا ببینید چیه دقیقاً. این جهت‌های خاصی به کمک نشون میده. ما همیشه اینا رو آف می‌کنیم. ولی واقعا کمک میتونه بکنه. نه برای کسی که پرو پلیره شاید چیزی دست و پای باشه بگیره. کسی که تازه داره بازی میکنه. What I can see is the crowd looks absolutely amazing. Yeah, we've taken some meaningful steps to improving how the crowd looks. So what this means is kind of, you know, more crowd. یه نکته که خود منو خیلی اذیت می‌کرد این بودش که تماشاگرها خیلی تکراری بودن تو فیفاهای قبلی 4-5 کاراکتر ساخته بودن ولی تعداد زیاد، ولی الان احتمالاً مشکل نباشه. مثلا این مرد همیشه بود، مرد کچله. آره صبح تا شب استادیومه. دقیقاً. اصلا یه جوری بعد این مدت اذیت کم رفرش. So one of the key innovations we've seen in the sports broadcasting field over the last couple of years is the use of shallow depth of field cameras. So what we've done, and we look at our camera set and we've kind of upgraded and refreshed our cameras using these new cinematic lenses. On top of that, you know, we've tried to make moments feel special, such as goal kicks and corners. So when you do get those, we have some really cool new cameras right on the pitch where we can show off your player, as well as the atmosphere behind it and the crowd, to really put that together. همه اینا رو اسکیپ می‌کنیم. همین می‌خواستم میگم بهش اینکه ما همین رو اسکیپ می‌کنیم. کی وای می‌ذاره بیا اینجا تاشم نمیاد. اون حس ورزشکار رو بهت میده. اگه بخوای اینجوری بازی کنی یه مچ فیفا واقعا یه ساعت طول می‌کشه. آره. ولی تو جو میری و حال میده. یه کیکافی داری میزنی حال میکنی خوبه ولی ببری آنلاینش کسی اینا رو نگاه نمیکنه. آره دقیقاً. فکر کنم بر بخش آنلاینش اینو ور داره. یعنی چون بازی سریع جریان پیدا میکنه. آره شاید اینا تو آنلاین نباشه. ولی کیکاف و تورنمنت و کریر و ایناست. ولی اون جو بازی رو خوب میده ولی همه رو میزنیم میره. Okay, we're on to my favorite part, the goals. What do you have for me, boys? Scoring a goal is something that we always want to feel special for the user. And I know the gameplay crew did show you a sneak peek with their power shot. In some of the replays from power shot now, you'll notice new camera angles and new augmented reality stats that actually show off really interesting information about the goal and really rewarding the user for scoring. So you might see XG, distance to goal, the speed of the shot and even the stats when scoring the goal. So it's really just a way of making it look like a more dynamic and healthy moment. Definitely we'll be seeing it on our socials because I am loud and I'm proud when I'm winning my FIFA games. Can't wait. که زیرو بگیرم. In addition to the new replay content, we also wanted to look at what we can. خب پاور شوتینگ جدید اضافه شده. چیه بهمون بگو؟ چیزی پاور شوت اضافه شده مثل که شما پشت محوطه ها رو هر جا خواستی الیکاریکو که نگهداری یا آر بی ال بی رو نگهداری ایکس باکس صفحه زوم میشه رو اون پلیری که داری باش بازی می‌کنی. بعد که میشوتی شوتو با تمام قدرت میزنه. ولی خب طبق توضیحات خودشون میگه این المان خیلی المان ساده‌ای هم نیست برای استفاده. بعد جهتگیری درست باشه. اگه درست جهت نگیری تو با اختلاف خیلی زیادیه. مثلا انگار که یه آپشنی اضافه شده ولی به همین راحتی هم نیست استفاده ازش. حالا من شخصا اون چیزی که فکر می‌کنم خوب جذاب نیست برای فیفا اینه که فیفا رو از اون حالت بازی ریالیستیکش خارج می‌کنه. یعنی میادش یه خورده شبیه بازی نینتندو بودن که مثلا فوتبال بازی می‌کردین
شوت‌های قدرتی عجیب و ولی غریب و اونجوری اینا هم نیست که مثلا دیگه فوتبال شاولین بشه که همون شوت معمولی میزنه، فقط صفحه داره زوم میشه که اون استرس رو بده، ولی اسلو موشن نمیشه مثل اولت که نمیزنی یا مثلا ایپکس که نیست. همون فوتبال رایجه، مثلا این موقعی هم باید بزنی که بدونی پشتت خالیه، وقت داری، همین زوم شدنه. شاید مثلا برای لحظه‌های آخر دقیقه 90 مثلا یه گل عقبی بتونه کمک کنه. همه کشیدن عقب تو پشت محوطه جلوت خالیه میتونی نگه داری. ولی خب همونجوری گفتی سخت زدنش داخل چارچوب، چون قدرتش زیاده، باید دقت زیادی داشته باشه. شاید مثلا ترینر اینجا روشن باشه کمکت کنه. بریم ادامه. Nets in FIFA. And what we wanted to do was actually convert that to real 3D geometry. So the netting is actually now a real net, and you'll notice that it reacts to light, and more importantly, it animates more realistically. So when you do have a goal that kind of goes in and ripples the net, it just enhances that satisfaction of scoring. طوری حرکتش طبیعیه. خیلی حرکتش جالب. Also looked at what we can do with adding additional audio effects to scoring a goal. So we wanted to add another layer of customization. So pro clubs or even the career mode create team, you'll have the ability to insert special sound effects for after you score a goal. میگه کریر که میری تیمی که میسازی میتونی وارد کنی اون ساند افکتایی که خودت دلت میخواد که بعد گل پخش بشه واسه تیمت. چون مثلا ورزشگاه تیمی که خودت میسازی تو فیفا الان هم اینجوریه، از آرم، لباس، چمن، مدل رنگ ورزشگاه، همه چیزو خودت میتونی اضافه بکنی. امسال اینا اضافه کردن که شما میتونی ساند افکت، مثلا ممکنه مثلا قبل بازی لیورپول دیس شعار لیورپول پخش میشه، تو مثلا آهنگ جاستین بیبر پخش میشه، خیلی قشنگ میشه. We think that you can really appreciate that level of customization and bringing their personality to the game. Oh, a goal! It's gone in! وارد بخش باشگاه سازی شده. The horse is the favorite, I think, right now. That's insane. And of course, every year we add a number of new celebrations to the game, and this year is no different. این گوشنشه، این بیشتر گوشنشه، ببین غذا میخوام. من چی دارم میبینم؟ گل زدم، بیاید گل زدم، گل زدم. نه میگه بیاید. نمیخواد جدید اضافه کنی داداش. So you'll notice that we added a number of new celebrations for many of your favorite star players in FIFA 23. Definitely going to be using these after scoring a few bangers. این باله. اوه تتوشو نگاه کن، عجب چیز خفنیه. دعا میکنی الله گیمره، داره گیم بازی This has been میکنه. incredible. I can't wait to play FIFA 23. خب تقریبا همه شو دیدیم. از داور زن، مدل جدید شوت زنی، گل‌ها، تغییرات تور، تغییرات توپ، تغییرات زمین، چمن، همون شو چیا؟ ارتقای گرافیک زمین، پیچ، چمن بازی بهتر شده، ویژوالی بهتر شده، تخریب چمن‌ها بهتر شده، میمونه. خوشحالی گل اومده، ساوندترک اومده، یه جوری ساوند دیزاین واسه خوشحالی‌ها اومده بعد گل. چیزایی که من شاید از استفاده 100% نمی‌کنی، 70-75% اصلا متوجهش نمیشم و استفاده هم نمی‌کنم. میدونی باید یه خورده به نظر بیشتر تو فیفا حوصله به خرج بدیم. این دکمه رو این نزنیم اسکیپ کنیم. من که زحمت یه جوری اسکیپ میکنم. بازی که شروع میشه من بازیکنام هنوز تو عمدن بعد نگشته. داداش بابا یه وقتی دو تایی با هم بازی میکنیم من خوشحالی کنم تو این دکمه رو داری میزنی. بابا شروع میکنه زد حمله میزنه من. خب بریم بخش کریرش ببینیم. بریم کریر ببینیم. کریر باید جالب باشه. خب بریم سراغ چی؟ بخش جذاب کریر که شاید برای خیلی سواله. بخش کریری که تو این سالا توسط فیفا خیلی مورد بیرحمی قرار گرفته، یعنی نه بهش آپدیت اضافه شده نه بهش چیز اضافه شده، یه بخش رها شده بوده چون براش درآمد نداشته، یعنی هر چقدر به التیمیت میرسه به کریر نمیرسه. اما امسال مثل که سه تفاوت‌ها ایجاد شده. بریم ببینیم ویدیو ببینیم. یه نکته دیگه این که این فیفا که میاد جام جهانی هم داره. دقیقاً جام جهانی داره، لیگ بانوان داره و جام جهانی بانوان هم داره. کاور بازی قرار چی باشه؟ کاور بازی هم قرار امباپه روش باشه و خانم سامانتا کریر. آره اسمش خیلی آشناست. خیلی آشناست. یه بازیکن استرالیاییه که من هر روز بازیاشو میبینم. خداوکیلی خیلی خوب تو زمین بازی میکنه. خیلی خوب میدوی. حالا و مثلا که آره کاور قرار امباپه مثل که 3 سال قرارداد داشته با ای و این سال آخرشه، ولی خب اینو خود ای رسمی نگفت. دیگه خسته شدیم از امباپه رو کاور فیفا. و جالب اینه که ریاض محرز بازیکنی بوده که تو نظرسنجی خود فیفا بیشترین آمار رأی داشته برای اینکه بتونه کاور قرار بگیره. ریاض محرز در جایزه‌ای که تو منسیتی بازی میکنه واقعا بازیکن خوبیه. و آخرین بازی فیفایی که تحت عنوان فیفا میاد. دقیقاً. بعد میشه ای اسپورت، ای اف سی اسپورت. ای اف سی اسپورت. بریم کریر چیه؟ بریم کریر چیه؟ ببین آقا بالاخره کریر اتفاق خوبی براش افتاده یا نه؟ چون من خودم خیلی کریر بازم. Down of everything new and exciting in career mode for FIFA 23.
With us to get into the finer details is Sheldon and our FIFA 23 producers. یه چیزی بگم، الان آقای دریکو دیدم یادم افتاد. گزارشگرای فیفا تکراری نشدن امیر؟ چرا؟ چند ساله دارن با این دو نفر همکاری میکنن. تو فکر کنم WWE هم بری کشتی کجن ببینی هنوز همونا. خب بعضی هستن صدای خیلی جذاب دوست داشتنی و ثابتی دارن و این مرده هنوز هست. آره مرده که به شدت آدم جذابیه. من میگم ولی بد نبود مثلا چند تا گزارشگر جدیدم اضافه بشه. داره ما نمیریم عوض کنیم. تو آپشن بازی بری میتونی گزارشگر رو عوض کنی. آره حتی میتونی زبان گزارشگر رو عوض کنی. ولی خب من تا الان نکردم. بریم. Let's get started. So today we're talking about everything new with career mode in FIFA 23, and here to talk about it are Alex and Yonel from the development team. Hey guys. Hey Sheldon. Hey Sheldon, happy to be here. Excited to have you joining us. There's so many new things to cover, from playable highlights to authentic managers. We even have a new menu. We'll get to that in just a second, but first, Alex, let's chat about the new player career personality. Player personality is one of the major features in player career this year. It's a fluid پلیر کریر. چون کریر میدونی که دو بخش داره. یه دونه بخشی که شما یک تیم میسازی و میری 11 نفره کنترل میکنه، یه بخشی هم که پلیر کریر میسازی، یعنی خودت مثلا میسازی میری توی باشگاه بزرگ دنبال با شما مثلا ریتینگ 65. من کریر یه ذره بازی کرده بودم. آروم میاریش بالا. اینجا یه فیچر جدید اضافه کرده. آره میتونی پرسونالیتی شخصیتشو تغییر بدی. شخصیت پردازی اومده برای بازی کن، یعنی شما با بازی کردن تو زمین چمن میتونی شخصیت پردازی کنی واسه شخصیت. احتمالاً مثلا اگه خیلی آدم خودخواهی باشه چون پاس نمیده. ممکن. آره چی میگه؟ And it lets you define your character both on and off the pitch. For example, میگه میتونی شخصیت پردازی تو هم تو زمین هم خارج زمین با کاری که انجام میدی. deciding whether or not you should pass the ball to a teammate or making a shot attempt on your own. میگه که تک رو بده یا خودت بزنی یا پاس بدی. مثلا رونالدو توپ میاد میشوته دستش. مثلا میخوای بگی یه تک رو خوب گل زنی یا مثلا یه شماره 9 خیلی سرتقی یا یه بازیکن پاسدار. حالا این که میگه آف پیش احتمالاً بیرون زمین هم کلی فعالیت داریم بکنیم. مثلا میتونیم باشگاه بریم با مدیریتمون صحبت کنیم، جوری که چه میدونم جواب مثلا مربی رو میدی، جوری که قرارداد میبندی، بعد جوابشو میدی. من کلا بعد جواب من کیم؟ تو میدونی من کیم؟ نه نمیام. من شب بازی نمیکنم. Type of decision سه تا بخش داره. So we have Mavericks, they're opportunists on the pitch, aggressively chasing goals and individual glory. این همون پاور شوت بود. They act on intuition and they seek stardom off the pitch as well. Virtuosos are skillful and intelligent. They use their technique to change matches and act spontaneously both on and off. دو تا داشتیم تو الان، ماوریک و ویرچوسو، که فکر کنم ماوریک از همه معروف‌تر و پرکاربردتر باشه، چون گفت کسی که is always seeking for a goal، یعنی دنبال گل میگرده، موقعیت سازیش دوست داره که مثلا گلزن باشه، مهاجم اول تیم باشه. ویرچوسو کسیه که بازی سازی میکنه، یعنی فکر میکنه، شرایط بازی رو تغییر میده، محوطه بازی رو عوض میکنه. کلاش اومد دست. محوطه بازی رو عوض میکنه، بازی سازی میکنه و یه جورایی بازی سازه. یعنی بخش اول میشه در واقع مدل اینکه یک مهاجم هرچی بیشتر اون سرمایه گذاری کنی تموم کننده تر میشه، هرچی این میشه بازی کنی بازی سازتر میشه. حالا دیگه انتخاب خودت رو چه بخشی بیشتر سرمایه گذاری کنی. ببین هارتبیت چیه؟ Heartbeats are, as the name implies it, the heartbeat of the team. They read the game one step ahead of opponents. They lead by example off the pitch. As I said, it's not just about what you do on the pitch, but about the activities. یه جوری بازیخونی میکنن، یعنی پیش بینی میکنن. یه جوری خارج از زمین هم مثل که ربطایی به خارج از زمین هم داره. Off the pitch as well. You can visit an injured teammate in the hospital. You can buy a میتونی بری رفتار خوب با هم تیمیات داشته باشی. مصدومه بری آمبول بری بیمارستان ببینی. فیفا میره بیمارستان عیادت. این دیگه اصلا استفاده نمیشه. نه ببین وقتی کریر بازیکن میری دیگه باید همه این کارا رو بکنی. تو بستریشی من نمیام عیادت باشم تو فیفا برم عیادت رفیقم. این چه اتفاقی میفته؟ پوینت مثبت میگیری. به جهنم می‌بری. میتونی بری هاسپیتال. You can visit an injured teammate in the hospital. یه لحظه هندی نداره. هم تیمی آسیب دیده تو بری عیادت گل میاریم کمپوت میاریم داداش. نه فقط هلو. یعنی کمپوت فقط هلو بیاره. is that it evolves as you play the game, so you may start out as a maverick, which in turn will unlock specific attribute boosts that are associated to the maverick playstyle. So for example, attributes such as finishing could end up being boosted if you're really داره میگه این دیگه انتخاب شماست که کدوم بخش بیشتر سرمایه گذاری کنی. اگه دوست داری بازیکن یه بازیکن لواندوفسکی تور باشه، میگه هر چی بیشتر بازی میکنه بیشتر ایوالو میشه، پیشرفت میکنه و ممکنه شروع بازی شما ماوریک باشی ولی
حرکتایی که تو بازی انجام میدی سوقت میده به سمت دیگه. دقیقاً. و پستی که توش بازی میکنه. Evolved as a maverick, well as a heartbeat, you might see other attributes being boosted if you get to a certain personality level. So there's a lot of اینجا نوشته بود دقیقاً کدوم بخشاست. ببین والی خب شوت والی ویژن یعنی نگاهش بزنه پاسایی که بتونه دقیق بده ریاکشناش بال اینا همه میره تو بخش هارتبیت. کراسینگ سانتش پاسای بلند اینا میره تو این بخش. اونا رو بالا اگه نگاه کنیم مثلا پنالتی دریبلینگ داره. آره مثلا استامیناش میره تو این بخش، شتابشه، اسپرینت اسپیدشه، مثلا جامپینگ چجوری بپره میره تو این تار بخون کور شدم. خب اینا رو نیاورده. پلی کجای آورد؟ نه میره رو بخش دیگه. اتفاقا یه درخت مهارت هم داره میبینی؟ اینا تو فیفا 22 هم هست. We hear it so often from the community. Players want to progress in their career, win those big matches throughout a season, but they just don't have time to play the full 90 minutes. Are there any other options here in FIFA 23? We really want to bridge the gap between that dedication of playing the 90-minute match and risking it all with a quick sim just to get to the end results. And to that extent, we've developed a new feature called Playable Highlights, which allows you to only play the highlights of the match, the situations which would فقط هایلایت رو بازی. میتونی هایلایت های بازی رو از اول بازی کنی؟ نه فکر نکنم. ببین results 10-minute match 23 We really have time to play. Players want to progress in their career, win those big matches throughout a season, but they just don't have time to play the full 90 minutes. میگه وقت ندارن که 90 دقیقه رو کامل بازی کنن. میخوان سریع پیشرفت کنن. خب اصلا جلو هم افتادن 2-3-4. 90 دقیقه رو نمیخوام بازی کنن. فهمیدم میگه. آخه میدونی فیفا یه بخشی داره وقتی شما بازی رو شروع میکنی تو پلیر کریرت میتونی بازی رو بزنی که به صورت اتومات جلو بره. خب تو فقط هایلایت حمله میشه مثلا موقعیت گلداری بیای تو زمین که گلو بزنی. اینو داره میگه. اگه وقت کمتر گرفته شه. That dedication of playing a 90-minute match and risking it all with a quick sim just to get to the end. آره میگه گذاشتن شما بتونی گپ رو پر کنی وقتی که میخوای بشینی واقعا 90 دقیقه رو بازی کنی یا میخوای بذاری خود سیستم بره تو موقعیت حساس بیای تو زمین که بتونی گل بزنی. منظورش اینه. Playable highlights which allows you to only play the highlights of the match, the situations which would have an outcome that influences the result. خدا از این گلا من بخورم پاک میکنم. من کنسول میفروشم. اصلا نمیتونم تو بگم ما از این گلا انقدر تو آنلاینش میخوریم اینو مسخره بازی. Yono, can you take us through the new menu this year? Absolutely, and I'm actually excited about this because our players are spending a lot of time in the menu in career mode specifically. So there's a lot of interactions within the career mode UI. So we're happy this year to streamline all of that, implement a new interface that allows you to get to what you need really fast. ببین بخشش هنوز هموناست. اسکات که می‌خوای بازیکن میرفتی از چند تا کشور چند تا منیجر استخدام می‌کردی تو بخش کریر که برام بازیکن‌هایی که می‌خوای برام زیر نظر بگیرن بعد یه مدت بهت گزارش میدن که این بازی مثلا شوتش اینه قدرتش اینه. هنوز اون بخشا رو داره و این هم همون بخشی که چند سال پیش اضافه شد. شما بازیکن جوونتون میتونید آکادمی براش راه بندازید. Spend less time navigating and spend more time actually actively thinking about how to best manage this time off the pitch. So it's covering a lot of key features from the game and we're excited to allow our players to interact with this new system and get immersed in the career mode universe. Another new feature coming to FIFA 23 are dynamic moments in career mode. So, can you explain what these moments are? As you know, we've been doing a good job at celebrating success when it comes to winning trophies. Now we've added some new cinematic sequences which would focus on the celebration of switching clubs or transferring players in and out of your squad to improve it. But at the same time, we have focused on other moments of player career as well. If a new star signing arrives at your club, you might see something happen with said player, or if you're achieving a key moment in your player career mode journey, you could also see that highlighted as well. So there's a lot of fist bumping going around, a lot of moments where you get to be surrounded by your squad mates, and it's something that's really immersive, it's really fun, and it's something that really brings you into that career mode universe that you're creating for yourself. کلن گفتش که توی کریر مود
یه سری کاتسینا هم هست که شما رو در جریان بازی نگهن. وقتی یه چیزی به دست میاره، به پیروزی میرسی، همه تشویقت میکنن، مثلا قرارداد جدید می‌بندی، پشت این قضایا رو نشون میده که تو باشگاه داری تمرین می‌کنی، عرق می‌ریزی، روزای سختی گذروندی. و گفت حتی اتفاقای کوچیکی هم که برای صورت هایلایت میفته، مثلا زنی که من زد پشتش، مثلا به تبریک میگم فلان چیزو تونستی به دست بیاری، مثلا بهترین پلیر مچ قبلی شدی، پیروزی به صورت هایلایت به ویدیو نشون میده که یه ذره تنشنشو بیشتر کنه. ولی چیزی بگم، این ویدیوهایی که فیفا نشون میده همیشه تو سالهای قدیم بهش اضافه شده، ولی بعد این مدت این ویدیو تکراری شده. یعنی این ویدیو آروم آروم وقتی این کریر رو هی ادامه میدی، بعد یه سال اول دوم دیگه تکراری میشه. اینکه هر دفعه گل پیروزی میزنی، خانم زنی میاد میزنه پشتت میگه دمت گرم، بعد مدت تکراری میشه. بعد تداومش عجیب play out in FIFA. اینجا بخشی که میمونه مربی با راجبه تو قسمت‌های قبلی هم. The transfer window is one of the most exciting times for us as football fans, so we're happy to complement that experience in career mode this year. We've built a new transfer evaluation feature that will give you an analysis of all the transfers that you're doing. So after each transfer, you will see this new feature. Evaluate how well you've done as a negotiator or highlight where your new signing could best fit in your squad. It would also give you hints as to how you can improve your negotiation moving forward, maybe get a better price for your players or maybe even get a better deal for players that you want to sign. میتونید با هم چونه زنی بکنید برای کریر تیمشه دیگه. آره، برای اینکه بتونیم بازیکن با مبلغ کمتری به دست بیاری. گفتش که بعد اینکه ترانسفر کردی، اینا همه بود قبلش. گفت بعد اینکه ترانسفر می‌کنی یه فیچر جدید اومده که اون مذاکره‌ای که کردی و اِوالویت می‌کنه، یعنی ارزیابی می‌کنه که چطور این کارو انجام بدی. که مثلا مبلغ بیشتری به موازات پرداختی، بتونی بهترش کنی و با حرف زدن بهتر بتونی بازیکناتو با قیمت بیشتر بفروشی. یعنی یه جور قدرت بیان قیمت کم. همیشه هم بود. مثلا تو این بخشی که میرفتی، اولین پیشنهادی که میدادی یا یارو بهش بر میخورد، پا میشد میرفت، میگفت دارم وقتمو تلف میکنم، یا پیشنهاد نزدیک به ارزش اون بازیکن میدادی، شروع میکنی دیگه چونه زنی. مثلا من اینقدر به تو الان میدم، اینقدر به عنوان آپشن میدم، اینقدر مثلا دستمزدشو من میدم یا بازیکن قرضی. اینا همونه، دقیقاً همون المانا رو داشت میگفتش که شما هی باید چونه زنی بکنید که بازیکن با مبلغ کمتری به دست بیارید. On further in your career mode playthrough as a manager. And not just our managers getting smarter here. Can you tell us how the AI is becoming more strategic? So our new CPU AI system analyzes all of these parameters in a much more intelligent way. So what this means is that you will see your opponent make much more informed and better decision depending on the outcome of the different situations that you generate in game. If I'm really dominating a match and I score 1-2 goals, you may see your opposition make some more offensive-minded substitutions to try to که اگه شما تو AI بازی، یعنی حریفه، اونی که با کامپیوتر بازی می‌کنی، رشد پیدا کرده. اگه شما مثلا تو یه بازی یه گل دو گل جلو افتاده باشی، می‌بینی که حریفا رویکرد حمله بیشتری دارن و بیشتر به تو فشار میارن. یا مثلا اگر توی بازی ببینی که بازی قفل شده یا بازی بر اساس تعویض‌های تو، اونا روند خودشون رو عوض می‌کنن. اگه مثلا توی بازیکن تعویض کنن، که یه جورایی انگار سیستم جوری که خودشونو به بازی تو وقف میدن و بازی تو رو میشناسن. این اگه تو همش با یه تکنیک حمله کنی، از گوشه بیای همش از وسط بری یا از گوشه بالا بیای، اینا اون راهو میبندن. مثلا اگه یکی دو گل بهشون بزنی، البته بسته به درجه بازی داره. حالا من یه چیز جالبت بگم، من این احساس رو تو فیفا 22 می‌کردم. یعنی من تو کریری که بازی می‌کردم احساس می‌کردم که کریر تیمیا 5 تا مچو که یه ترکیب می‌ذاشتم، مچ ششم خیلی اذیت می‌شدم. احساس می‌کردم اینو بازی منو میفهمن. حالا اینجا مثل که انقدر واقعا اتفاق افتاده و اگه فکر کنم مثلا تو بوده یه فیچر جدیدتره، شاید رشدش دادن، ایاراشو بهتر کردن. اگه مثلا 5 تا بازی شما یه ترکیب استفاده بکنی، 5 تا رو ببری، بازیشون ممکنه به مشکل بخوره، چون میاد ایار میبنده راحت نفوذ تو. To the game, and we're excited to see this play out in these lengthy career mode seasons. Lastly, can you take us through the all new authentic managers in FIFA 23? This feature has been a really long time coming. FIFA 23 finally brings you the ability to step in the shoes of some of the world's most famous managers. نه ببین، تو کریری که شروع می‌کردی با چلسی که برمی داشتی، من مثلا میخوام مربی چلسی بمونه، من فوتیجاش بمونه، مثلا تو میرفتی چلسی دارم میشه با مربی اینو پاک می‌کرد، با یه کاراکتر خودت میساختی که قیافش هم قشنگ در نمیومد. اینو حالا میتونی نگرش داری، میدونی، در نقش همین بازی کنی به جای اینکه بری اینو پاکش کنی. مثلا میرفتی مربی بارسا میشدی، ژاوی رو ور می‌داشت،
با یه بازیگر یه دونه خود کاراکتر میساختی جای جاوی میذاش. حالا اینو ارژن که فاینالی چون خیلی خوب بد بود، من خیلی بدم میومد. الان میتونی در نقش همین مربیگری کنی به جای که ورش داری. Take them on to a different club if that's a scenario that you want to play out, or even put them at the helm of a club that you create. میگه میتونی تغییر بدی، یعنی مربی رو میتونی همون بذاری یا دیفرنت کلاب داشته باشی. آره دیگه همین میتونی عوض کنی ولی نمیتونی همون نگه داری. اینو اضافه کردم خدا رو شکر. There it is. We've covered it all with new updates coming to player career, manager career, and the new menu. Alex, Yonel, thanks for hanging out. Thanks a lot. Always a pleasure. Thank you. Back to you, Derek. اطلاعات زیادی بود خودش. آره واقعا کریر مود یه بخشایش بهتر شده ولی هنوزم کریر مود اونقدر که اندازه التیمیت ازش بهش التیمیت حالا خدا میدونه چی اضافه چون درآمد نداره بعد فیفا. بعد دیگه چی جا مونده؟ دیگه چیزی که من می‌خواستم بشنوم راجع به گیم پلی یا حالت دیفنس بازی بود. ما خودمون تو فیفا 22 یه ذره با دفاع مشکل داشتیم. شاید حالا بعضی عادت کردن به سیستمش ولی خب خواستم اینم علاوه گیم پلی دفاع و پر کردن بازیکن‌ها حرفی میزنن یا آره من فقط امیدوارم این شوت قدرتی که اضافه کردم به بازی خیلی اوورریتد نباشه. آره خیلی اوورپاور نباشه. جوری نباشه که تو زار تو دود باش گل بخوری. آره اینجوری نباشه که یارو مثلا یاد گرفته باشه وسط زمین بزنه گوشه سکنج دروازه اعصابت به هم بریزه. امیدوارم بالانس باشه. این یه جورایی میدونی یه خورده باید تو این چیزا دقت بکنه وگرنه بازی رو اذیت خراب میکنه. من مثل که علاوه تعداد پلیر تعداد استادیوم بزرگترین فیفاییه که تا الان ساخته شده. فیفا 23 بیشترین استادیوم‌ها رو داره، بیشترین تعداد بازیکن‌ها رو داره. فکر کنم نزدیک چند هزار تا پلیر گفته بود. 7000 8000 تا بازیکن داره و چون تو سال جام جهانی هستیم هر دو جام جهانی داره. یه نکته هم بگم چند تا تیم ایتالیایی که پس لایسنسشون رو خریده دیگه تو فیفا نیستن مثل یوونتوس برگشته اما روم، لاتسیو، آتالانتا اسمشون عوض شده. آره اسمشون عوض شده هستن ولی دیگه با اون اسم اون لباس و اینا نیستن. یوونتوس که رونالدو اومده بود یوونتوس همون اتفاق افتاده ولی یوونتوس مثل که برگشته قراردادش با پس تموم شده برگشته هستش و دیگه همین دیگه. همین. شما هم نظرتون رو بگید. اگه ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید و برای دوستاتون و منتظر باشین بخشای بعدی که بیاد حتما ازشون ویدیو میریم. زنگوله رو بزن. دمتون گرم. تا ویدیو بعدی. فعلا.